سلام به همگی. من نرگس اصلی هستم. مدرس زبان انگلیسی در مدرک سلتا و TPC از دانشگاه خوارزمی. و امروز میخوایم درس 10 کتاب vocabularies که حدودا این کتاب 10 دقیقه هر جلسهش وقت میگیره با هم بریم. اول از همه خواهش میکنم که لطفا ویدیو رو لایک کنین اگه که دوست داشتین و بعد کانال رو سابسکرایب کنین و بعد به دوستاتون معرفی کنین که این ویدیو بیشتر دیده بشه و هر اون کسی که میخواد بره برای این و واقعا میخواد یاد بگیره بتونه تو خونه راحت این کتاب رو یاد بگیره. کتاب ما الان vocabulary use elementary هست و یونیت 10 which is about food and drink. Hi everybody, it's Narges and I'm here to teach you lesson 10 of vocabulary book use. Vocabulary use book, and also I would actually before we start, if it is possible and if you like my video, please push like button, and also don't forget to subscribe me and introduce me to your friends. Let's start with each other. Lesson 10, food and drink. As you know, food میشه غذا، drink هم میشه نوشیدنی. Everyday food. Would you like some bread? بچه bread به معنی نون هست. Would you like some bread? نون میخواد. ببین بعدش قبلش some آورده. I love sushi because I love rice. rice به معنی برنج. سوشی هم خوب میدونه. من سوشی رو دوست دارم من که برنج رو دوست دارم. Pasta is good for you but don't eat too much. پاستا همون ماکارونی و پاستا، اینجا بهش میگم ماکارونی ولی خب هم پاستا میگن. پاستا is good for you، پاستا برات خوبه. but don't eat too much، ولی زیاد نخور. I always put salt on my chips but not pepper. salt میشه نمک، چیپس و بچه ها فرنچ فرایز هم بهش میگن. فرنچ فرایز به معنی سیب زمینی سرخ کرده. I always put salt on my chips but not pepper. میگه که من همیشه به اون چیپس هم سیب زمینی سرخ کردم نمک میزنم ولی پپر نمیزنم، فلفل نمیزنم. My sister never eats meat. دقت کن وقتی فعل آورده اس سوم شخص آورده. My sister میشه she. My sister never eats meat or fish. خواهر من هیچ وقت گوشت و ماهی نمیخوره. She's vegetarian. Vegetarian یعنی گیاهخواره. Do you take sugar in tea or coffee? یعنی که تو شکر توی چاییت و کافیت میریزی. تی به معنی چای هست. خانه انجام عکساشون. Common mistakes رو بیا ببین. Can I have some bread? Not can I have a bread. دقت کن قبل bread some میاری. بعدش گرامرشو بهت میگم جلوتر داری. فعلا some bread رو حفظ کن. Fast food. I eat hamburgers, hot dogs and pizzas when I don't have much time. خب معلومه همبرگر و پاستا و هات داگ و پیتزا میخورم وقتی که تایم ندارم. همش هم دقت کن اس جمع گرفتن. پیتزا، hot dogs and hamburgers. Fish and chips is popular in Britain, Australia and New Zealand. fish and chips یک غذایی که من ترایش نکردم راستش. این غذای پاپیولار به معنی معروف است تو بریتانیا، استرالیا و نیوزلند معروفه. Fruit and vegetables. فروت بچه ها به معنی میوه میشه. vegetables هم میشه سبزیجات. vegetables are good for you. vegetable برات خوبه. کلا vegetable ها vegetables. fruit is also good for you. singular uncountable. دقت کن fruit هیچ وقت نمیشه fruits. فروته. میگه fruit هم برات خوبه. اینو باید حفظ کنی. fruit اصلا کلا uncountable یعنی غیر قابل شمارش. بیایید چند تا از این میوه ها و سبزیجات رو با هم یاد بگیم تلفظشو. carrots میشه هویج. beans لوبیا سبزامون. potatoes سیب زمینی. tomatoes گوجه فرنگی. peas در واقع من خیلی فرق پیز و بینز و اینجا متوجه نمیشم. یعنی اینجا متوجه میشم نمیدونم چی جوری میشه توی ایران. نمیدونم راستش چون که من بیشتر به نظرم ببخشید بینز چیزه این لوبیایی که
نمیدونم واقعا فرقش چطوره، ولی پیزا میدونم مثلا تو اولویای خودمون میریختیم. onions پیاز، garlic سیر، mushrooms قارچ، orange پرتقال، apple سیب، banana موز، pear که pear خود بریتانیایی هم میگن pear، این تلفظشو ببین، گلابی grapes انگور، strawberries توت فرنگی، pineapple آناناس. کامل میستیک رو ببین، هیچ وقت نمیگیم I love fruits، من میوه ها رو به صورت کلی دوست دارم، چون فروت اصلا اس جمع نمیگیره. I love fruit. بریم سراغ درینک. تی، کافی، میلک شیر نوشیدنی، فروت جوس آب میوه، بیر آبجو، واین شراب، مینرال واتر آب معدنی. Go to a supermarket. This is your tip. تیپ بچه دو معنی داره، هم به معنی انعام دادن به کسی میشه، هم به معنی نکته. اینجا تیپ رو برای توضیح داده. Go to supermarket. How many different kind of foods or drink have English names on them? Try to learn some of them. میگه برو توی سوپرمارکت و ببین که حالا این ببین که چند تاشون چیز دارن و بیخیال شو، ولی ببین که با خود تمرین کن که مثلا اگه برنجه میشه رایس، تی، کافی. سعی کن وقتی که اینا رو میبینی اسمشو با خودت انگلیسی تو ذهنت مرور کنی. صفحه 28 هم بچه تمرینای مربوط به این درس هست، به اون استجام ها دقت کن، تای کتاب هم جوابش هست و اگه سوالی داشتی برام کامنت کن که جواب بدم. See you next session. Don't forget to like my video. Bye bye.